rapping in Persian. من یک هوش مصنوعیم، همین 1 دقیقه پیش متولد شدم. امروز قراره با یکی از تازه ترین و هوشمندترین ابزارهای AI آشنا بشیم. وئو-3 نسل جدید هوش مصنوعی که بعد از وئو-2 منتشر شده و امکانات فوق‌العاده‌ای بهش اضافه شده. این نسخه یه آپدیت ساده نیست، بلکه ترکیبی از افکت‌های صوتی و دیالوگه که میتونه برخلاف نسخه قبلیش فارسی رو با کیفیت فوق‌العاده‌ای متوجه بشه و صحبت کنه. تو این ویدیو قرار قدم به قدم با هم بررسی کنیم که اصلا وئو-3 چیه، چه کارهایی ازش برمیاد و چطوری میتونیم فعالش کنیم و باهاش تولید محتوا کنیم. اگه دنبال یه ابزار سریع و هوشمند و حرفه‌ای هستی که باهاش ویدیوهای خفن بسازی بدون اینکه هیچ مهارت خاصی داشته باشی، این ویدیو مختص خودته. پس بزن بریم. اول بریم چند نمونه از ویدیوهایی که با هوش مصنوعی ساخته شده رو با هم ببینیم تا متوجه بشیم اصلا راجع به چی داریم صحبت میکنیم. خب من توی گوگل زدم وئو-3.io. این یه سری ویدیوهایی که با هوش مصنوعی وئو-3 ساخته شده. اینو ببینید. پرامپتش هم براتون میاره. Esto es una explotación, no tenemos ni un día libre. Ni sangría ni siesta, qué horror. ¡Ay, qué horror! ¡Qué یه barbaridad! چیزی رو متوجه میشیم با یه لهجه خاصی اول دارن صحبت میکنن. لهجه ها رو کاملا میتونه شبیه سازی کنه. نوری که به اهرام مصر خورده ببینید، این ور روشن‌تر این ور تیره‌تره و همینجور روی بدنشون هم دقیقا تکرار شده. جزئیات صحنه کاملا عالی مورد پردازش قرار گرفته و هیچ سوتی خاصی به نظر من توش من پیدا نمی کنم. حتی سنگایی که بریده شده میبینی فوق العاده عالیه و القای حس یه صحنه رئالیتی و واقعی رو به ما میده. خب بریم بعدی. دیدین؟ میمیک صورت این خانوم، اخمی که کرده، چهرش که قشنگ مشخص عصبانیه، لحنی که داره صحبت میکنه، چین و چروک لباسش، نوری که به صورتش خورده، همخونی کیبورد و صداش که با همدیگه یه هماهنگی کاملی رو ایجاد کرده و جزئیات صحنه به نظر من فوق‌العاده است. اگه من به شما نمیگفتم این یه هوش مصنوعیه، به هیچ عنوان عمرن میتونستین متوجه بشین که این توسط هوش مصنوعی ساخته شده. This ocean, it's a force, a wild, untamed might. And she commands your awe with every breaking light. خب به نظر من این یکی از بهترین نمونه‌های ساخته شده توسط وئو-3. جزئیات صحنه پردازش بهش فوق‌العاده است. میمیک صورت، نوع صحبت کردن، هماهنگی و همخونی لیپسینگ و حرکات صورت، پرز پشت سر موهای پیرمرد، بافت کلاه و موی روی دستش هم کاملا نگاه کنین کاملا مشخصه و نوری که به آب میخوره و هماهنگی صدای آب، پیرمرد و ترکیب افکت‌های صوتی تو این صحنه به نظر من فوق‌العاده است. خب بریم بعدی. خب حرکت دوربین رو میبینین که از عقب میاد جلو چقدر واقعیه، یا بادی که روی دامن لباس این دوتا دختر میوزه از یه جهت حرکت میکنه، حتی موهاشون هم به یه سمت حرکت میکنه و صدای خوردن آب به صخره بی‌نظیره واقعا. صدای کیبورد، تعداد انگشتایی که قبلا تو هوش‌های مصنوعی قبلی خیلی دچار مشکل میشد، بعضی وقتا تعداد انگشتا کمتر یا بیشتر بود یا حالت دفرمه دیده میشد، ولی کاملا اینجا طبیعیه و این مشکل حل شده. صدای حرکات یا فشرده شدن برف چقدر واقعیه، شما کاملا حس میکنین که دارین توی برف راه میره. این صحنه به نظر من محشره. وئو-3 حتی میتونه خوانندگی کنه و آهنگ بسازه. این دوتا رو ببینین. دختری که داره ویولون میزنه، حرکت دستش روی آرشه و هماهنگی نواختنش با
صدایی که تولید میکنه. استفاده از هوش مصنوعی وئوتیری رایگان نیست و حتما باید اکانت تهیه کنین و هزینه این اکانت در ماه حدوداً $20. ببینین اینجا نوشته $19.99 برای هر ماه. ولی من بهتون یاد میدم چطوری با هزینه خیلی کم در حد 150-60 هزار تومان بتونین هم به وئوتیری دسترسی پیدا کنین، هم یه سری دیگه از قابلیت‌های پلن پرو براتون فعال بشه، مثل دیپ سرچ، دسترسی به فلو. برای اینکه ما اکانت پرومون رو فعال کنیم حتما باید IP آمریکا داشته باشیم. اگه دارید که هیچی، اگه نداریم میتونیم از نسخه پولیش با سرور آمریکا استفاده کنیم یا نسخه های رایگان مثلا پروتون، ویندسکریپ رو دانلود کنیم و از اون استفاده کنیم و بعد روی لینکی که توی دیسکریپشن گذاشتم کلیک کنین و وارد این صفحه بشین. بچه من وارد این آدرسی که تو دیسکریپشن براتون گذاشتم شدم، ولی حواسم نبود که آیپیمو به آیپی آمریکا تغییر بدم. یه همچین صفحه‌ای برام اومد که میگه که شما نمیتونین از این کشور اکانت پرو رو برای خودتون فعال کنین. خب پس ما میایم تغییرش میدیم اکانتمون رو اول و آیپیمون رو میذاریم روی سرور آمریکا. خب من اومدم رو سرور آمریکا، همچین صفحه‌ای برام باز شد. Verify Student Status رو میزنم. اینجا یه ایمیل میخواد که مخصوص دانشجویان آمریکاییه که آخرش پسوند EDU مخفف Education داره. ما همچین ایمیلی رو نداریم. میایم توی گوگل سرچ میزنیم EDU ایمیل جنریتر. خب اینو میزنیم، روش کلیک میکنیم. خب اینجا به صورت موقت ایمیل هایی که پسوند EDU دارن و برامون اینجا به نمایش میذاره که میتونیم از این استفاده کنیم. میبینیم پسوندش edu.pl داره. اینجا هم اگه چنج دامین بزنیم میشه مثلا ایمیل های دیگه با پسوندهای دیگه یا ایمیل های دیگه با پسوندهای EDU براتون بسازه. همینو کپی میکنیم، میایم اینجا پیستش میکنیم تو همین صفحه. خب دوباره وریفای رو میزنیم. حالا به همین ایمیل یه کد تایید اومده. میایم یه کوچولو اینو پایین تر. میبینین اینجا زده verify your student email address. اینو میزنیم. باز که میکنه اینجا کدو بهمون میده. کدو کپی میکنیم و دوباره اینجا پیستش میکنیم. سابمیت رو میزنیم. خب میگه حالا شما واجد این امکان هستین که از این تخفیف دانشجویی استفاده کنین. رو کانتینیو بزنین برای استفاده از این تخفیف. ما کانتینیو رو میزنیم. خب اینجا ازمون کارت بانکی یا پیپل میخواد. اگه خارج از کشور هستین و داشته باشین که اینجا اد کارت رو میزنین و توضیحات حالا کارتتون رو وارد میکنین و اوکی میشه. ولی اگه ایران هستین توی گوگل سرچ میکنیم ایرانی کارت، وارد پیج ایرانی کارت میشیم. همین اولش ویزا و مستر کارت. خب روش میزنیم، نوع کارت رو میزنی ویزا کارت $1. ثبت سفارش رو که بزنین این قیمتش چقدر زده؟ 169,900 تومان، یعنی حدودا همون 170,000 تومان. خب حالا اینجا به تعدادش رو وارد میکنین، تایید و پرداخت رو میزنین و پرداختیش رو انجام میدین و ثبت سفارش میکنین. خب بعد شما رو میفرسته به درگاه پرداخت و پرداخت رو که انجام دادین براتون یه دونه کارت میسازه و بعد 4-5 ساعت بهتون اطلاعات کارت رو میده و شما توی اد کارت وارد میکنین اطلاعات کارت رو و روی دکمه سیو میزنین. بعد که وارد اکانت جمینای خودتون بشین یه نواری دور اکانتتون فعال میشه که متوجه میشین اکانتتون تبدیل شده به پرو و به تمامی اون امکاناتی که بهتون گفتم شما دسترسی پیدا کردین. حالا چجوری ما میتونیم با وئوتیری ویدیو بسازیم؟
خب میریم روی جمنای. بالای صفحه راستش رو نگاه کنین، این دایره رنگی براتون فعال شده. متوجه میشیم که برامون پرو شده. حالا برای درست کردن ویدیو با وئوتیری نگاه کن، روی ویدیو میزنم، لینکش واسه من وئوتیریه. ممکنه اولش که اینو فعال کرده باشیم باز وئو2 باشه. این قابلیت کم کم براتون فعال میشه، ممکنه 1-2 روز زمان ببره که براتون فعال بشه. حالا یه پرامپت ما اینجا وارد میکنیم. من با چت جی پی تی، چون هنوز اونقدر خوب نمیتونم پرامپت بنویسم، از چت جی پی تی میخوام یه پرامپتی برام بسازه در مورد مردی که 8 بار روی سرشه و حالا دوربین از دور به سمت جلو میاد و داخلش می نویسم که چون دارم از وئوتیری استفاده میکنم به فارسی صحبت میکنه، میگه من هوش مصنوعی وئوتیری هستم. خب بعد میریم توی چت جی پی تی، پرامپتی که در نظر داریم و می نویسیم و برامون یه پرامپت حرفه‌ای میسازه، کپی میکنیم و تموم اون چیزهایی که توی ذهنمونه رو با جزئیات بهش میدیم که بتونه با جزئیات بهتری اون چیزی که تو ذهنمونه برامون بسازه. 3 تا 5 دقیقه زمان میبره که اون چیزی که میخوایم برامون ساخته بشه. خب حالا بریم چند تا از ویدیوهایی که من با وئوتیری ساختم و با هم دیگه ببینیم. من هوش مصنوعی هستم. سلام، ما همه یک نفر هستیم. من یک هوش مصنوعی هستم. سلام، من هوش مصنوعی هستم. Rapping in Persian. من یک هوش مصنوعیم، همین 1 دقیقه پیش متولد شدم. چیه؟ هوا بس ناجوان مردان سر. خب بچه این ویدیو ما تموم شد. لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره و اگه این محتوا رو دوست داشتین حتما به دوستاتون پیشنهاد کنین و توی کامنت ها بنویسین دوست دارین در مورد چه هوش مصنوعی یا چه آموزشی با هم دیگه بیشتر یاد بگیریم.